جهان را به پستی بلندی تویی، ندانم که ای هرچه هستی تویی. خداوند مایی و ما بنده ایم، به نیروی تو یک به یک زنده ایم. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و سعی میکنم غزلهای حافظ رو به شکلی ساده و به زبونی روون بیان کنم. تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که چاره گشای چالش های روزمره من و تو باشه. پیامایی که هر کدومش تلنگرهایی بهمون بزنه که بهتر زندگی کنیم. امیدوارم که این ویدیو هم برات جذاب و لذت بخش باشه. با این ویدیو قراره از هیاهو و شلوغی های زندگی فاصله بگیریم. منم قول میدم که تفسیر و پیام غزل برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یک کمی هم دل بدی. به تازگی هم اگه وارد چنل شدی وظیفه دارم بهت خیر مقدم و خوش آمد بگم. اگرم از دوستای قدیمی من هستی که دیگه میدونی من چند ثانیه سکوت میکنم تا شما رفقای جان این فرصت رو داشته باشید که نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای با هم ببینیم غزل امروز رو. سالها پیروی مذهب رندان کردم، تا به فتوای خرد حرص به زندان کردم. من به سرمنزل عنقا نه به خود بردم راه، قطع این مرحله با مرغ سلیمان کردم. سایه‌ای بر دل ریشم فکن ای گنج روان، که من این خانه به سودای تو ویران کردم. توبه کردم که نبوسم لب ساقی و کنون میگزم لب که چرا گوش به نادان کردم. در خلاف آمد عادت به طلب کام، که من کسب جمعیت از آن زلف پریشان کردم. نقش مستوری و مستی نه به دست من و توست، آنچه سلطان ازل گفت بکن آن کردم. دارم از لطف ازل جنت فردوس طمع، گرچه در بانی میخانه فراوان کردم. این که پیران سرم صحبت یوسف بنواخت، اجر صبریست که در کلبه احزان کردم. صبح خیزی و سلامت طلبی چون حافظ، هرچه کردم همه از دولت قرآن کردم. گر به دیوان غزل صدر نشینم چه عجب، سالها بندگی صاحب دیوان کردم. خب بریم با هم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره این 10 بیتی حافظ. غزل 319 حافظ در زمان سلطنت شاه شجاع و وزارت خواجه تورانشاه سروده شده. طرفداران تفسیر مادی کلماتی مثل عنقا و صدر رو اشاره به شاه شجاع و تورانشاه میدونن، اما یک سری از مفسران عرفانی این غزل رو حاوی عقاید عرفانی حافظ میدونن که او از همه زاهدان ریاکار دور بود و طرفدار رندی و پاکبازی بوده و حرص رو از وجود خودش دور کرده بوده. ولی پیامی که برای امروز من و تو داره میگه سالهای زیادی به فکر این بودی که بخوای حرص و طمع و دنیا دوستی رو کنار بذاری. حالا یا خیلی اهل مالندوزی نبودی یا شرایطشو نداشتی، به هر جهت این کارو نکردی و روی هوای نفس خودت یه خط کشیدی. و حالا که خیلی از اون سالها گذشته پشیمونی. خب چرا؟ چون با تمام پرهیزکاری هایی که داشتی، با تمام پاک دستی هایی که داشتی، نمیدونم دقیقا چجوری میتونم منظورمو بیان کنم، جلوی خودتو خیلی از موارد واسه انجام خیلی از کارهای گرفتی، پشیمونی. میگی خب حالا که چی شد آخرش؟ چرا اون
چیزی که در انتظارش بودم برام رقم نخورد. چرا اینقدر مثلا مشکل پس سر راهم هست؟ چرا منی که مثلا نباید امروز سختی ببینم به خاطر اینکه خیلی از مسائل رو رعایت میکنم، ولی چرا همچنان مشکل تو زندگیم هست؟ این پیام دقیقاً برای اون دوستانیه که امروز ناامید شدن، امروز در فکر این هستن که شاید اصلا هیچ چیزی واقعی نیست و همه چی در خیاله. این پیام برای اون دوستانیه که امروز یکم نسبت به انجام اموری که مربوط به خودشون و هدفشون میشه یک کمی تلاششون کم شده، یکم خسته شدن. پیام داره پرواضح میگه ناامید مباش، بالاخره تلاش‌های تو نتیجه میده و به مقصود خودت میرسی. در ادامهش به این نکته اشاره میکنه، میگه این که تو بتونی از تجربه دیگران استفاده کنی یک مهارته. خب این یه کاریه که تو باید این کارو بلد باشی، ارتباط برقرار کنی با کسانی که توی مسیری که میخوای بری از تو جلوتر هستن و تجربه بیشتر دارن. این کار میتونه تو رو به سرمنزل مقصود برسونه. با دوستانت مشورت کن و فرق دوست و دشمنت هم بدون. ممکنه یک نفر دشمنت نباشه ولی فرد نادونی باشه، تو باید اینو تشخیص بدی که مناسب برای مشورت کردن نیست. یکی از اون فاکتورهایی که باعث میشه در آینده نادم و پشیمون نباشی اینه که توی هر کاری که میخوای انجام بدی عقل و تدبیر رو همه جا ازش استفاده کنی. اینجوری نباشه که ندونسته بخوای وارد کاری بشی، موضوعی رو پیگیری کنی و بعد بگی حالا بشینم فکر کنم ببینم راه چاره چیه. اون موقع دیگه دیر شده. بهتره که از همون اول تدبیر کنی. پیام میگه خصلت خیلی خوبی که داری مدارا کردن با مردمه و این نزد خدا جایگاه ویژه‌ای داره. ارزشش نزد خدا بسیار زیاده. میگه خدا رو فراموش نکن. خدا رو فراموش نکن اینجوری نیستش که من تو یه دفعه یادمون بره یه خدایی هست. یعنی این که توی اون لحظه‌ای که ناامیدی میاد سراغت، اون لحظه‌ای که میگه خدایا این چک چجوری میخواد پاس بشه، خدایا این اجاره خونه از کجا میخواد بیاد، خدایا پول فلان قضیه چجوری میخواد بشه، خدایا اگه اون به اون این حرفو بزنه این اتفاق بیفته چی میشه. یه نگاهی از گذشته خودت تا به امروز بکن. جایی لنگ موندی، جایی گرسنه موندی، جایی آبروت رفته، جایی اتفاقی افتاده که امروز نتونی به یادش بیاری. میگه که از اینجا به بعدم باز کسی هست که حتی بدترین تصمیمی که واسه تو بگیره از بهترین تصمیمی که تو واسه خودت بگیری باز هم بهتره. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردین. سپاسگزارتم که چنل رو سابسکرایب میکنی، کامنت میذاری و ویدیو رو لایک میکنی. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.